نحمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم وايضا قال الله تبارك وتعالى في مقام اخر لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه نور عطرت آمد از آینه ام نور عطرت آمد از آینه ام کیسه در غار حرای سینه ام رگ رگم پیغام احمد می دهد رگ رگم پیغام احمد می دهد سینه ام بوی محمد می دهد به نام خدا و با عرض سلام خدمت بیننده های محترم شبکه جهانی نورین سلام و درود خدا بر روان پاک شما عزیزان دوستان نهایت عزیز آمدن مولود روز ولادت پیغمبر اکرم محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم ناجی بشریت را به تمام امت بزرگ اسلام بخصوص مردم متدین افغانستان مبارک باد می بگویم مبارک باد بر تمام اهل دین مبارک باد بر تمام اهل دین میلاد رحمت للعالمین دوستان نهایت عزیز ما اگر از میلاد تجلیل میکنیم در حقیقت از رسالت آسمانی تجلیل کردیم بناهن شبکه جهانی نورین ویژه برنامه را در مورد میلاد نبی اکرم صلی الله علیه وسلم در نظر گرفته است که با جناب استاد عبدالغفار عابد فرمولی در خدمت شما عزیزان قرار داریم استاد خیلی خوش آمدین صفا آوردین تشکر زنده باشین سلام و احترامات خیش را خدمت شما عزیزا و تمام کارکنان عزیز شما و همچنان سلام و احترامات خیش را خدمت تمام بیننده های عزیز خود تقدیم می دارم با اظهار سپاس استاد به عنوان اولین سوال حکم تجلیل از میلاد و نسبت های دینی را شما در چی می بینید؟ بسم الله الرحمن الرحیم موضوع میلاد نبی اکرم صلی الله علیه و سلم پیش از اینکه در این موضوع شروع کنیم اولا درود شریف می خوانیم اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تجليل از ميلاد النبي أكرم صلى الله عليه وسلم يك برنامه است كه تعليمي يك برنامه است كه آگاهي است و این یک برنامه است که امت رسول گرامی صلی الله علیه و سلم زنده می سازه و او را آگاه می سازه که در این روز ات یک پیغمبری که الله جل علا شانه او را صفت کرده مدح کرده و فرموده که و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین ما تو را نفرستاده مگر رحمت برای تمام عالمیان چون رسول گرامی صلی الله علیه و سلم رحمت است برای تمام عالمیان عالمیان دیگه تمام بعد از بغیر از ذات الله تمام مخلوقات همهش به نام چی است عالمیان است ببینید که رسول گرامی صلی الله علیه و سلم برای بشریت برای انسانیت تمام بشر تنها رحمت نیست بلکه حتی برای حیوانات برای تمام مخلوقات الله یک رحمت است به این خاطر میاییم که در قسمت از اینکه به مناسبت تجلیل نمودن از این روز مبارک یک تجلیل ما پیشتر براتون گفتم که موضوع فقط یک تعلیمی است یک آگاهی است که برای ملت مسلمان ها یک آگاهی بتیم که در این روز رسول گرامی صلی الله علیه و سلم به دنیا آمده و در این روز برنامه های زندگی ما را از حالات بدبختی ها از حالات تاریکی های کفر نفاق و کینه بغض عداوت همگی از این را دور ساخته و بر ما یک رحمت که واقعا الله می فرماید که چی است و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین امور رحمت بر ما فرستاده بهتر است که ما در این روز اگر تجلیل کنیم که واقعا به نفع ما و به نفع ملت ما و به نفع تمام کافه مسلمان باشه و قسم تجلیل بکنیم و این ضروری است که ما تجلیل هم باید بکنیم بسیار تشکر استاد حضرت سعد بن ابی وقاص رحمت الله علیه میگوید که ما به اطفال خود روش و رفتار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم
مثل ازی که قرآن باید حفظ بکنن ما یاد می دادیم. بناهن تجلیل کردن از میلاد به عنوان یک کار نیک، یک کار مستحب شمارده می شود و به این عنوان زمانی که ما از میلاد تجلیل می کنیم در حقیقت از یک رسالت آسمانی تجلیل کردیم. ولی بعضی علما معتقد به این هستند که تجلیل کردن از میلاد یک بدعت است. آیا به این نظر شما موافق هستین؟ در قسمت موضوع حکم میلاد نبی اکرم صلی الله علیه و سلام، واقعا ما یک امت هستیم، یک موضوع بسیار مهم مسئله است که ما یک امت در میان هستیم. وجعلناکم الله جل می فرماید وجعلناکم امتا وسطا لتكونوا شهداء على الناس. ما یک امت وسط هستیم. ما در زندگی خود، در عبادات خود، در رفتار خود، در خوراک خود، در همه بخش های زندگی خود باید در میانه روی باشیم، نه افراد بکنیم و نه تفرید بکنیم. در میانه رو بهترین امت امی است که بهترین مسلمان امو است که در تمام بخش های خود چی میکنن؟ یک حالت میانه روی رو میگیرن. ما از او چیز نمیگیم که قسمی که افراد، بعض دوستان ما افراد میکنن و به حد میسازن که او را کارای میکنن که او در شان رسول الله صلی الله علیه و آله نیست و در طریقه رسول الله صلی الله علیه و آله نیست، در روش و کردار و در سیرت نبی اکرم صلی الله علیه و آله موجود نیست. این قسم کارا کردن این هم درسته نیست، اما این که بیخی ناروا گفتنش و این بیخی به حساب حرام گفتنش این هم درست نیست. چون رسول گرامی صلی الله علیه و سلم ما شما بسیار مشهور است که دو روز روزه می گرفت در تمام عمر، خود روزه دوشنبه و روزه پنجشنبه را. امی که از جناب رسول گرامی صلی الله علیه و سلم پرسان کردن که در این روزها چرا روزه می گیری، فرمود که روز دوشنبه چون روز تولد ما است، به خاطر شکرانگی تولد ما چی میگم روز دوشنبه را روزه میگیرم. شما فکر کنید که وقتی که خود رسول الله صلی الله علیه و سلام یک نوع تجلیل از چی خود میکرد، از میلاد خود میکرد، از روز شکرانگی ازون میکرد، بیایید که ما مثل رسول گرامی صلی الله علیه و سلام واری عمیق قسم تجلیل بکنیم، یعنی امیر روزه بیایید که با صدقات، با قسمی که برای فقرا، برای یتیما، برای بیچاره ها برسانه، با از سیرت نبی صلی الله علیه و سلم بیان بکنیم و مسابقه های سیرت نبی اکرم صلی الله علیه و سلم برای اندازیم تا اطفال ما، تا تمام ملت ما آگاه شود که رسول الله صلی الله علیه و سلم چی نوع رفتار داشت، چی نوع کردار داشت، با خانواده خود چی نوع بود. خصوصا ما این موضوع را باید از در موضوع خانواده، چون همه اجتماع از خانواده شروع میشه. امروز تکالیف و مشکلاتی که زیادی در خانواده ها، در بین شوهر و خانم، در بین پدر و بچه و در بین دختر و مادر و به همین قسم این مشکلات هایی که داریم، از این حالت باید با خبر بسازیم این خانواده ها را، چون این به نام روز مولود نبی اکرم صلی الله علیه و سلم همگی متوجه میشه. کوشش کنیم که اینمی نقطه هایی که واقعا نقطه های منفی در زندگی ما از مطابق با سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم، مطابق با روش رسول الله صلی الله علیه و سلم، مطابق با رفتار کردار رسول الله صلی الله علیه و سلم امیر به مردم بیان بکنیم تا زندگی مردم مطابق رفتار و کردار رسول گرامی صلی الله علیه و سلم شود. ما اگر به این نوع تجلیل شود و قسم شود که به مردم نصیحت ها برسه، به قسم شود که به مردم سنت پیغمبر خدا رسول الله صلی الله علیه و سلم برسه و به همین قسم از رفتار و کردار رسول الله صلی الله علیه و سلم یاد شود، به مردم برسه و چیز مردم یاد بکنه، بهترین طریقه است. و واقعا اگر این کسی بدعت رو میگه، بازم بدعت حسنه است، چون یک نیک کار نیک است، یک روز درس است، روز تعلیم است، در اول ما گفتم روز آگاهی است و روز بیداری امت است، باید در این روز این ملت باید از ما بیدار بسازیم. بسیار تشکر جناب استاد فرمولی. قرآن به صراحت بیان میکنه که و انک لعلی خلق عظیم، و جای دیگر میگه که و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین، جزی نیست که ما تو را رحمت به عالمیان فرستادیم. و در جای مختلف حدیث پیامبر و انما بعثت معلمن، و جای ای را بشارت به معلم میداد. این پیغمبر چه شخصیتی بوده است که آنقدر مردم شوق و علاقیش به این زیاد بوده است که حتی از رفتار و روشش با اطفال و با کسایی که سنشان در حالت کهولت است اینقدر به این توجه خاص داشتین که حتی بالای کفاری اخلاق پیغمبر صلی الله علیه و سلم تأثیر گذار بوده است؟ روش پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم در زندگی اجتماعی چه تأثیرات مثبت به روال جامعه و مردم داشته؟ خب واقعا نقطه بسیار مهم مسئله را بیان کردین شما.
چون زندگی رسول گرامی صلی الله علیه وسلم بر ما یک الگو است، بر ما یک برنامه زندگی است. الله جل شو هم بر ما میفهمه که لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه لمن کان یرجو الله والیوم الاخر. به حقیقتا که روش، کردار، سیرت و رفتار رسول الله صلی الله علیه وسلم برای شما یک الگو است، یک نمونه است، یک درس زنده است برای شما. مگر برای کی؟ برای کسی که او امید به طرف خدا و به روز آخرت داره. امی زندگی، تمام زندگی رسول گرامی صلی الله علیه وسلم، اگر ما مد نظر بگیریم که رسول گرامی صلی الله علیه و سلم چی نوع زندگی داشت، چی نوع رفتار داشت، چقدر زیبا است که ما همگی از اینها را بخوانیم و بر هر بخش زندگی خود مطابق زندگی از او جناب رسول گرامی صلی الله علیه و سلم چیکاریم، عمل بکنیم و رفتار بکنیم. مثلا مثال میگم، رسول گرامی صلی الله علیه و سلم در بخش رفتار با چی خود، با خانواده خود، حضرت بی بی عایشه صدیقه رضی الله عنها میفرماید که ما از رسول گرامی صلی الله علیه و سلم پرسان کردم که آیا چی بهترین چیز چی است؟ گفت که البر، یعنی بهترین چیز، یعنی نیکی، الحسن خلق است. بهترین چیز خلق، بهترین خلق، خلق نیکو بهترین چیز است. خب وقتی که در خلق خوب با تمام بخشای زندگی، مثلا رسول گرامی صلی الله علیه و سلم در زندگی خود آنقدر متواضع بود که هیچ وقت نه متکبر بود و نه مثلا اگر کسی دعوتش میکرد به طرف کدام چی معامله بود که دعوتش میکرد، هم دعوت فقیر میپذیرفت، هم دعوت معتبر و غنی را میپذیرفت، هم از بنده را، از غلام را میپذیرفت و هم از کسانی که آزاد بود و بادار بود از اونها را میپذیرفت. حتی وقتی که حضرت جابر رضی الله عنه غالبا روایت میکنه که رسول گرامی صلی الله علیه و سلم حتی وقتی که راه میرفت، اگر کتش ولو یک پایلو چمی بود، کتش یک پای، کتش راه میرفت، کتش قسم میکرد تا وقتی که با او مصافحه میکرد که دست خود او پس نمیکرد و رسول اصلا دست خود پس نمیکرد. ببین چقدر اخلاق نیکی داشت. و امی که الله جل عرش میفرمه که اینکه لعلا خلق عظیم، امی خلق عظیم، خلق خدا رو توصیف کرده که خلق تو بسیار خلق عظیم و بزرگ است. روایت است که رسول گرامی صلی الله علیه و سلم بالای اطفال اگر تیر میشد، حتی بالای اطفال سلام میداد، بالای زن برشان سلام میداد و اونها را نوازش میکرد، اونها را در آغوش میگرفت. اما امروز ما به اطفال چی قسم رویه میکنیم، چی قسم رفتار میکنیم؟ با حضرت انس رضی الله عنه میفرماید که من 10 سال در خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم بودم، خادم رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. میگه در 10 سال ما یک بار از زبان مبارک رسول گرامی صلی الله علیه و سلم اوف نشنیدم، ولا سمعت اوفا قطعا، حتی یک اوف ازش نشنیدم. یکی از قصه های خود حضرت انس رضی الله عنه میفرماید، میگه یکی از روزها مرا روان کرد پشت یک کاری، ما که در دل خود گفتم که ما یک چکر خود بیرون میرم، بعد از اون میرم همین کار رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدم. میگه وقتی که رفتم در بیرون که اطفال در بازی ساتری شروع کردن، در مسجد شروع کردن در بازی شروع کردن، اطفال بود که خامه ها غریزه طفلی داشت، اموش میگه من یک وقتی دیدم که از پشت سرم گرفته شد، سعی کردم که خود رسول الله صلی الله علیه و سلم است، گفت به طرفم خنده میکرد، تبسم میکرد. وقتی که مرا گفت که آیا اون چیزی که گفتم برات کارا کردی، گفت برش گفتم که نعم یا رسول الله صلی الله علیه و آله، اذهب الان. بله آی رسول الله، امیال میرم اون کارا انجام میتم. برش رسول الله برش میگه که زودتر برو کار انجام. ببین که چقدر خلق نیک با رفتار با کی داشت، با غلام ها داشتن، با خادم های خود داشت، با خانم های خود چقدر احسن چی داشت. یکی از روزها، یکی از رفتار رسول الله صلی الله علیه و آله، چون در هر خانه مادرای مؤمنین در ازواج مطهرات خود یک شب میگذاشتند، یکی از روزها در خانه یکی از بی بی ها وقت کرد که یک خانم دیگرش، یک مادر از مؤمنین، کم الوا پخته کرد برش روان کرد. ای که در خانه از روان کرد، ای سعی کرد امی بی بی که در خانهش مهمان بود، ای گرفت این کاسه را و چد اوسو انداخت که من یعنی چیز بر رسول الله تیار کردنم، میتونم که شما برش روان میکنین، خب امروز شب مهمان ما سی باید هستیم جمعه. رسول گرامی صلی الله علیه و سلم با دست مبارک خود امو چی را جمع میکنه و در کاسه مندازه و بر از اون میته برش میگه که برو بر از اونجا نگویی که ایش هست. ببینی که توازن اخلاق در بین خانم ها و ازواج مطهرات خود چقدر زیبا چی میکرد. و رسول گرامی صلی الله علیه و سلم در یکی از سفرها رفته بود با صحابه کرام، صحابه کرام در اونجا
همه کار میکردن، میخواستن برای یک وقت غذات آماده کنن و رسول الله صلی الله علیه و آله ازم جمع میکرد، چوب جمع میکرد به دست مبارک خود. در اینجا آمد یکی از صحابه کرام که یا رسول الله صلی الله علیه و آله تو باید بشینی آرام، ما برات همه چیز میکنیم. میگه نه، ما باید از همراه شما شریک باشم. ببین هر لحظه از او، هر زندگی از او، هر رفتار از رسول الله صلی الله علیه و آله برای ما امان. قسم قرآن فرموده که لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه، واقعا امو یک اسوه است، یک خود برای ما یک الگو و نمونه است که در قسم زندگی از رسول الله صلی الله علیه و آله باید ما امو قسم زندگی بگذرانیم. نه که چی میگم، بیبی عایشه صدیقه رضی الله عنها میفرما که ما در روی مبارک رسول گرامی صلی الله علیه و آله همیشه یک چی بغض و کینه و عداوت هیچ وقت ما ندیدیم، اما در چی بود؟ همیشه این تبسم داشت. بعض طرف مؤمنین که میبینید تبسم میکرد و تبسمشون به قسمی بود که تا اندازه دندانهای نواجزش بسیار زیاد که خنده میکرد، دندانهای زیاد قهقه خنده نمیکرد. و در حصه عباداتش همچنان رسول گرامی صلی الله علیه و آله آنقدر عبادت میکرد که یکی از شبها را حضرت بی بی عایشه صدیقه رضی الله عنها روایت میکنه که من در خواب بودم که رسول گرامی صلی الله علیه و آله در نماز استاد شد، پس دوباره من خواب کردم، باز دیدم که بیدار شدم که دیدم که رسول الله صلی الله علیه و آله در عبادت استاده است. گفت خیستم با همراه چند رکات نماز خواندم، پس دوباره دیدم. در این وقت میگه که من دیدم که پاهای مبارک پندیده، پاهش پرسید. من برش میگه وقتی که خلاص شد گفتم که یا رسول الله صلی الله علیه و آله چرا قدر خود به تکلیف مندازی؟ چرا قدر خود زحمت میکشی؟ در حالی که الله جل در قرآن کریم برای تو وعده داده که لقد غفرك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، به حقت مغفرت شده برای تو اهم گناه های قبلی و بعدی، تو معصوم هستی، تو پاک هستی. یا رسول الله میگه برای ما گفت که افلا اکون عبدا شکورا، آیا ما یک بنده شکرگزار نباشم؟ آیا ما بنده ای شکر نکنم که ما به پیغمبری مبعوث کرده، ما یک رهبر تمام جهانیان هستم، رحمت برای تمام عالمیان هستم. ای بیبی که تمام بخش های زندگیش اگر هر قدر که انسان صحبت بکنه یک رحمت است، واقعا یک چی است، یک برنامه زندگی است، حتی بر ما درس میده که از انسان ها خود چی میکنی، باید برای کلشان خلق حسن و نیک حسن داشته باشیم. رسول گرامی صلی الله علیه و آله میفرما که نزدیکترین شما در روز قیامت با ما و محبوبترین شما در روز قیامت با امرای ما کی است؟ کسی که حسن خلق داره، رفتار خلق داره. احسنکم خلقا، نهکر شما از انسان ها چی میکنی. حتی رسول گرامی صلی الله علیه و آله بالای حیوانات چقدر مهربان بود، چقدر رحیم بود. یکی از در سیرت نبی اکرم صلی الله علیه و آله بیان میکنه که یکی از روزها میره در یک جایی که رسول گرامی صلی الله علیه و آله یک شتر میآید پیش پایش سر خود میمانه. خب چون رسول پیغمبر خدا بود و میدونست زبان حیوانات، بله، برش که صاحب ازیره بتلوین، وقت صاحبش میتلوین میگه که چی گفت، میگه که ای برای من شکایت داره که وقتی که من توانایی داشتم برای من سر من کار زیاد میکرد و علف مرا میداد یک اندازه، آله که ما پیر شدیم هم علف مرا کم کرده و هم میخواهی که مرا بکشه. بیدی که رسول الله صلی الله علیه و آله برش امر کرد که از کشتن عزیز صرف نظر کن تا وقتی که زنده است برش علف خوبتر بده. بیدی که رحمت للعالمین که سر حتی با حیوانات با تمام موجودات که در دنیا است واقعا یک رحمت بود، یک امید برای ما بود. و اگر ما واقعا با سیرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله رفتار بکنیم و تمام امورات زندگی خدا از بخش خانواده خود، از بخش اجتماع خود، مسجد خود، عبادات خود، رفتار خود با دوستای خود، با همگی تعلیمات شب مقسم، ما اگر یاد کنیم در زندگی خود پیاده بکنیم، ما ابدا دیگه باز ذلیل خوار نمیشیم. بسیار تشکر استاد. میخوایم یک تشیر بسیار زیبا در مورد حضرت پیغمبر است. میگه که فلک امشب زمین مکه را از دور میبوسد، فلک امشب زمین مکه را از دور می بوسد، ملک مهد محمد را به موج نور می بوسد. به فرمان خدا خاک درش را حور می بوسد، مسیح از عالم بالا کلیم از طور می بوسد. استاد، تفسیر ابن کثیر رحمت الله علیه در کتاب البداية و النهایه ذکر می کنه که از ابو مظفر، شخصی که اولین شخصی بود که در مصر روز میلاد پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم تجلیل کرد، صاحب تفسیر از این شخص به عنوان یک شخص متدین و قدرتمند و دین دوست یاد میکنه. متاسفانه تجلیل از میلاد به
آلات موسیقی اینها تجلیل میکنن، آیا این واقعا یک سبقه شرعی داره و میخوان دین بدنام بسازن؟ ببین که تاریخ سیرت نبی اکرم صلی الله علیه وسلم پیشتر مبرتان چیکردم که از خود جناب رسول گرامی صلی الله علیه وسلم شروع شده که او هم در گفتیم که در روز دوشنبه یک روزه میگیرد، پرسان کردن که رسول الله می روزه بر چی خاطر روزه میگیری؟ گفت که به خاطر شکرانگی چی ما پیدایش ما میگیریم. به همین قسم در زمان خود رسول گرامی صلی الله علیه وسلم دمی روزها یک اندازه مردم زیادتر توجه میکردن، زیادتر به سیرت نبی اکرم صلی الله علیه وسلم چنگ میزدن و عمل میکردن. و در زمان رسول صحابه کرام همین قسم فقط فردی بود، اجتماعی نبود، هر کس زیادتر کوشش میکرد که به خاطر روز مولود ربی اکرم صلی الله علیه و سلم بعض کارهای نیکی را بکنه، فقط کارهایی را بکنه که او به چی به روش رسول گرامی صلی الله علیه و سلم نزدیکتر شوه، خوبتر شوه. به این قسم تا با وقت زمان فاطمی ها میگن که زمان فاطمی ها در مصر چی داشتن؟ قدرت داشتن. اونها باز این موضوع یکمک علنی ساختن، اجتماعی ساختن، باز اونها دیگه یک اندازه چی کردن؟ مردم جمع کرده و بعضی کارها را ایجاد کردن و شروع کردن به این کار. خب یکانه رایی که ما واقعا اساسی در اینجا ما چی داریم؟ اگر ما روز مولود نبی اکرم صلی الله علیه و سلم به خاطر از این تجلیل بکنیم که پیشتر بیاد کردیم که به خاطر زنده کردن سنت رسول گرامی صلی الله علیه و سلم باشد، چقدر زیبا است. اگر ما به خاطر از این زنده بسازیم که دمیرو چون کلا گیری میگیم که روز مولود نبی صلی الله علیه و سلم متوجه باش، اگر روز بگوییم خب میاین شاید بسیار کم، اما در این روز همگی متوجه میشد، جمع میشد و در این روز سیرت نبی اکرم صلی الله علیه و سلم، روشش، کردارش، اخلاقش و تمام رفتارش اگر چی کنیم، اگر بیان بکنیم به مردم برسونیم، چقدر زیبا است. ببین که محبت محمد صلی الله علیه و سلم خدا بر از او بیان کرده که ان کنتم تحبون الله فتبعونی. ببین اگر شما خدا را دوست دارین اطاعت از ما بکنین. و در جای دیگر میفرما که الله جل و علا میفرما که ان کنتم تو میفرمایه که اگر شما واقعا اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنین، من یطع الرسول فقط اطاع الله. کسی که اطاعت از رسول الله میکنه مثل که از تاگید، چرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم از هوا و نفس خود نمیگفت، میگفت که هر آن چیزی که خدا برش گفته بود، و ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. رسول گرامی صلی الله علیه و سلم از هوا و نفس خود چیزی صحبت نمیکرد، هر چیزی که میگفت از چیزی که بود که وحی الهی میشد. اینال ما اگر سخنان رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان بکنیم، اگر روش و کردار رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان بکنیم، چقدر زیبا است. اگر ما عمل میکنیم فرموده خود شما، ما اگر چی میگیم نظر بچی نمیتیم به متصوفین کرام نمیتیم. چرا؟ متصوفین تصوف چی رو میگن؟ تصوف از تصفیه گرفته شده، تصفیه یعنی پاک کردن. تصوف ارهان حرکت و رفتار و کردارش اگر مطابق قرآن و سنت پیغمبر خدا بود اون متصوف است، اگر نبود متصوف نیست. صوفی های کرام همگیشان میفرماین که هر حرکت پیر طریقت اگر مطابق به قرآن و سنت پیغمبر خدا بود، یعنی تقوا بود، یعنی واقعا او به هر حرکتش از دیدگاه تقوا حرکت میکرد، اون متصوف است. اگر نیک نمیکرد اون متصوف نیست. اون در جمله متصوفین آوردن غلط است که ما گویم. اینا کسایی که کارای میکنن، مثلا پیغمبر اکرم صلی الله علیه و سلم در کجا چکچک کرده که ما بذار در این موضوعات قوالی و بعضی چیزا میکنن و خیزک بزنن و در بین مردم چی بگو خود، یعنی چیزهای بگو خیر، چیز خوبش باید از خوب بگیم، کلام نیکش باید نیک بگیم، اما بعدش باید بد بگیم. اونی کارهایی که واقعا به ضربه میزنه به اسلام، واقعا چیز به نفع اسلام نمیرسه و چیزی است که یک کاری است که فقط ملت به طرف یک چیز بازیچه و به حالت میکشنه، اونها را ما رد میکنیم، اونها را با خوش نداریم. اما تطبیق و تجلیل از روز مولود نبی اکرم صلی الله علیه و سلم، ما امروز من حیث یک مستحب و یک من حیث یک کار نیک ما خودم تجلیل کردیم در مدرسه خود. اگر در چی هستم بسیار زیبا است، بسیار چی هست، برنامه های چی را گرفتیم، مسابقه سیرت نبی اکرم صلی الله علیه و سلم بین شاگردها گرفتیم و همین قسم بین علما میان صحبت میکنن. یعنی کاری است که به خیر مردم برسه، بس هست، کدام چیزی دهش مزخرفات و چیزی نیست. اما کسایی که این کار را میکنن ببینن هر حرکتشان اگر مطابق با روش و کردار رسول الله صلی الله علیه و سلم است خوب است، ما هم تقدیرش میکنیم. اگر نیز برادرها از اونها خواهش میکنیم که این کارها را باید است نکنن تا یک لطمه به
این روز مبارک میلاد نبی اکرم صلی الله علیه و آله نرسد. بسیار تشکر استاد صفاوردین، زحمت کشیدین، ممنونتون. زنده باشین، تشکر از شما و از برنامه خوب و زیبای شما. بیننده های محترم شبکه جهانی نورین، این بود ویژه برنامه که در مورد میلاد تقدیم حضورتان کردیم. تا برنامه بعد، خدا حافظ و ناصرتان باد.